سلام. میخوام در مورد هدف با شما صحبت کنم. ما دو بار متولد میشیم. یه بار وقتی که چشم به این جهان میگذاریم و میایم تو این دنیا، وارد این دنیا میشیم. یه بار هم وقتی که از درون تغییر میکنیم، وقتی که هدف داشته باشیم و برای هدفمون قدم برداریم، اون موقعی که ما متولد میشیم. وقتی که هدف نداشته باشی، زندگیت هیچ معنایی نداره، میشه ابزاری برای رسیدن دیگران به اهدافشون. پس خوبه که ما تو زندگیمون هدف داشته باشیم. بعد هدفامونم مثلا اگه به یکی از خیلی ها میگه که هدفات چیه، میگه هدفم اینه که خوشبختی برسم، به سعادت برسم، برم جهانگردی. اینا هدف نیست. باید مشخص کنی، باید واضح باشه، باید شفاف باشه، باید تکلیفت با خودت مشخص باشه. میخوای جهانگردی بری؟ نه، بگو کدوم کشور رو میخوای مسافرت بری. مثلا میخوای بری آمریکا، آلمان، هلند، هند. اینا باید مشخص باشه. یا مثلا میخوای سعادت در چی؟ سعادت در اینه که مثلا تو شاید نخوای قضاوت کنی. اگه قضاوت نکنی سعادتمند میشی. بعد اینو برای خودت واضح کنی، تکلیفتو با خودت مشخص کنی. یعنی هدفتو بتونی اندازه بگیری، بتونی براش قدم بذاری، قدم برداری، حرکت کنی. این میشه هدف. اونجوری میشه رویا تخیل زیباست، ولی باید تبدیل به هدفش کنی. مثلا میخوای یه اندام متناسب داشته باشی، یه بدن فیتی داشته باشی، نه برات هدف، این هدفته. بعد میتونی براش قدم بذاری. مثلا چیکار کنی؟ بری باشگاه ثبت نام کنی، یا روزانه تو خونه ورزش کنی، تغذیت رو رعایت کنی. این میشه یه هدفی که میتونی براش قدم برداری. چه موقع تو میتونی هدف بذاری و برای هدفت قدم برداری؟ وقتی که با احساس لیاقت و ارزشمندی میای مینویسی. پس هدفاتون رو بنویسین، با خودکار مشکی بنویسین هدفاتون رو، جرأت کنین، جسارت کنین. وقتی هدفاتو بنویسین و براشون قدم برداری، کائنات هم برای تو مسیر رو نشون میده و اونم میاد کمکت میکنه. وقتی که ما بفهمیم که مثلا وقتی بریم یه کاری رو، هدفی رو برای خودمون مشخص میکنیم، براش قدم برمیداریم، اگه ذوق و شوق داشته باشیم، اگه حالمون خوب باشه، اگر خسته نمیشیم، این یعنی که از درون این هدف مال ماست و این درون ما تایید میکنه این هدفو. یه موقعی دیدی داری مثلا یه هدفی رو مشخص میکنی، براش قدم برمیداری، بعد میای وسطای راه میبینی اون ذوق و شوق دیگه نیست. این اولش ذوق و شوق رو نشون میدی، حالت خوبه، خسته نمیشی، این یعنی هدف توه، با تو هماهنگه، با جهان درونت هماهنگ. ولی میری وسطای راه میبینی که ای خسته شدی، دیگه اون ذوق اولیه رو نداری، دیگه انگیزه نداری. اینجا معلوم میشه که تو ورودی های ذهن تو کنترل نکردی. پس ورودی های ذهن تو کنترل کن. تو سوشال میدیا نچرخ، تو اینستا نچرخ. اینا همه باعث میشه که تو حالت بد شه، از مسیر در بیای. بعد مثلا میگن که چند تا هدف داشته باشی. اولش برای که ذهنت با تو فایت میکنه، یک هدف تو، خیلی هدف ننویس، یه هدف رو دنبال کن. بعد هدفات رو روزانه ببین. مثلا میخوام امروز صبح ساعت 5 از خواب پاشم، اول رخت خوابمو مرتب کنم، بعد مثلا یه چند دقیقه با خودم خلوت کنم، ورزش کنم، بعد ساعت 10 بخوابم، 3 ساعت قبل از خواب چیزی نخورم. اینا میشه هدفایی که برای روزت. بعد کم کم که ذهنت عادت کرد، بعد بیا هدفای بیشتری رو بنویس، هدفای روز بعدتو بنویس، هدفای ماه بعدتو بنویس، هدفای کوتاه مدت، میان مدت، بلند مدت. بعد جوری هم هدفاتو بنویس که ذهنت یا خودت بتونی باور کنی، با ذهنت باهاش جنگ نداشته باشه، تو فایت نباشی. وقتی که تو شکرگزاری میکنی، وقتی که حالت خوبه، خدا و کائنات اتفاقای خوبی رو میذاره تو مسیر زندگی. وقتی که تو با حال خوب قدم برمیداری و حرکت میکنی، دستای دلبر جان میان کمکت. این وقتی زندگی برات معنا پیدا میکنه که تو هدف داری. وقتی که هدف داشته باشی، زندگی برات معنا پیدا میکنه. اون عمل، وقتی که ما برای هدفمون قدم برمیداریم، اون لذت بخشه. وقتی که ما از لحظه حالمون لذت میبریم، در طول مسیری که میخوایم برسیم به هدف، اون معنا میده به زندگیمون، اون لذت بخشه.
پس وقتی که هدف تعیین میکنی تازه زندگیت معنا پیدا میکنه. کلا هدف بهت نظم میده، ذهنتو منسجم میکنه. میدونی فرق آدما تو چیا هستن؟ تو عمل کردنشونه. اونی که جرأت داره، جسارت داره و عمل میکنه، اونه که موفقه. کلا بزرگترین چالش هر کسی تو زندگیش اینه که چی میخواد، به کجا برسه، هدفش چیه. هدفاتون رو بنویسین، با جزئیات بنویسین، با جرأت و جسارت بنویسین و براشون قدم بردارین. امیدوارم که موفق باشین. تا جلسه بعد، خدا نگهدار.